سلام بچه‌ها، امیدوارم خوب باشه. من اوایل اینکه این کانال راه اندازی شد آموزش فلاتر رو گذاشته بودم، یه 16 تا ویدیو بود، ولی چون کیفیت خیلی خوبی نداشت ترجیح دادم که یه ویدیو کامل ضبط بکنم، از اول فلاتر شروع بکنیم بریم تا جایی که حالا میشه دیگه. تا آخر این ویدیو هم یه پروژه سمپل میزنیم با هم که کامل با ساختار فلاتر آشنا بشید و روی وب و روی اندروید و iOS و اینا هم خروجی میگیریم که کامل متوجه بشید. من تو این ویدیو نصب و راه اندازی اینا رو نمیگم چون خودش خیلی طول میکشه، ولی یه ویدیو قبلا ضبط کردم هم روی ویندوز هم روی مک، نصبش رو کامل گفتم، لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن برید ببینید. پیش نیاز این دوره زبان دارته، فقط زبان دارته که اونم ویدیوشو مجزا ساختم، لینک اونم میذارم تو دیسکریپشن. این دوتا رو ببینید بعد میتونید بیاید این دوره رو ببینید. اگرم با دارت آشنایی دارید و حالا نصب و اینا رو انجام دادید که میتونید این ویدیو رو ادامه بدید. تو این ویدیو قراره که خیلی خلاصه این پروسه ساخت همین 3 تا صفحه رو صحبت بکنیم. صفحه ساین و ساین اپ و اینا با رادیو باتن و دیزاین و تم و نمیدونم چجوری فرم بسازیم و اینا خیلی تو دستتون میاد. تو پایان این ویدیو ساز و کار فلاتر تقریبا دستتون میاد که چجوری میتونید یه یو خیلی ساده بدون اضافه کردن هیچ لایبرری و هیچ پکیجی پیاده سازی بکنید. خب برای اینکه پروژه جدید فلاتر رو بسازیم دو تا راه داریم. از اندروید استودیو میتونیم بیایم بزنیم نیو فلاتر پراجکت. اگه پلاگین فلاتر رو نصب کرده باشید، حالا توی پلاگین برید اینجا سرچ بکنید فلاتر، گزینش براتون میاد. حالا من اینجا نصبش کردم. خود این فلاتر حالا یه سری چیزای دیگه هم به خودش نصب میکنه. بعد میام قسمت پراجکت، نیو فلاتر پراجکت. اینجا گزینه‌هایی که برام میاد، گزینه آخر فلاتر رو انتخاب میکنم. نکست. اسم پروژه‌مو میذارم مای اپ. اوکی. آدرس پروژه‌م اینکه حالا این کجا ذخیره بشه انتخاب میکنم. اینجا دیسکریپشن، حالا یه توضیحاتی در مورد اپتون بخواید بنویسید که الزامی نیست، میتونید همینجوری بذارید بمونه. و اینجا تمپلیت هم انتخاب میکنم که من اپلیکیشن میخوام. حالا میتونیم پلاگین بسازیم، پکیج بسازیم یا هر چیزی. اپلیکیشن انتخاب میکنم. ارگانیزیشن در واقع میشه اپلیکیشن آیدی مون. من اینجا مثلا میتونم بزنم چه میدونم com.sinaman75.app، هر چی بزنید مهم نیست. اوکی. اینجا حتما کاتلین رو انتخاب بکنید و اینکه تیکای مربوط به پلتفرم هم بزنید. ترجیحاً همه رو بزنید، مشکلی پیش نمیاد. همه رو بزنید و حالا مور ستینگ هم بخوام نشون بدم چیز خاصی نداره، همین. و کرییت. خب اینجا پروژه برامون ساخته میشه. یه راه دیگه هم برای ساخت پروژه فلاتر دارید. حالا اگه اندروید استودیو ندارید ترمینالتون رو باز میکنید، میرید تو اون فولدری که میخواید. مثلا من میزنم cd document، بعد اینجا میزنید فلاتر کرییت، اسم حالا پروژهتون میزنم مای اپ 2 مثلا. همین کافیه. این با تنظیمات دیفالت درست میسازه. اینتر رو میزنم و پروژه برام ساخته میشه. یه سری حالا آلرت مالرت اینجا میده که مهم نیست. بعد اگه بیام توی همون فولدری که حالا پروژه رو ساختم، این مای اپ 2 رو میبینم که حالا پروژه اینجا ساخته شده. توی اندروید استودیو هم اگر بخوام بازش بکنم میام اینجا اوپن رو میزنم، این مای اپ 2 رو انتخاب میکنم و اوپن. این چی؟ پروژه برای ما ساخته میشه در هر صورت. خیلی خوب، یه توضیح کلی بهتون بدم. اون تیکایی که زدیم اندروید iOS فلان، این همین فولدرایی که اینجا هست، فولدر اندروید iOS لینوکس مک وب ویندوز. من الان دارم رو مک کار میکنم، روی ویندوز و لینوکس نمیتونم خروجی بگیرم. حالا اگه شما رو ویندوز باشید روی مک و لینوکس نمیتونید، ولی روی ویندوز میتونید. رو هر پلتفرمی که باشید همون پلتفرم رو میتونید خروجی بگیرید، ولی خب سورستون رو ببرید تو حالا یه پلتفرم دیگه اجرا کنید، رو اونم میتونید. ولی خب رو همه پلتفرم‌ها اندروید رو میتونید، وب رو میتونید. فولدر بندی رو بخوام بهتون بگم، اندروید iOS لینوکس مک وب ویندوز رو که گفتم سورس نیتیو پروژه هامونه. هر چی که داریم کد میزنیم اگه اندروید رو مثلا اجرا بگیریم، اون فولدر اندرویدی که اجرا میشه، فولدر iOS که اجرا میشه اگه رو iOS اجرا بگیریم. ولی سورس اصلیمون توی فولدر لیبه که همین main.dart، همین فایلیه که دیفالت برامون ساخته. این فولدر تست و کاری نداریم، من اصلا همیشه پاکش میکنم، حالا تست و اینا خیلی نمی‌نویسیم. پاپ اسپکتر یمل
این در واقع اطلاعات کامل پروژه‌مونه که اسم اپمون چیه، دیسکریپشنش چیه، ورژن اپمون چیه. اگه بخوایم ورژنمون رو تغییر بدیم اینجا تغییر میدیم، از چه ورژن استیکری داریم استفاده می‌کنیم. تو قسمت دیپندنسیز هم پکیجایی که حالا تو پروژه اد کردیم اینا رو جلوتر بهتون میگم. دیو دیپندنسیز پکیجایی مثل همین فلاتر تستی که هست، اینا پکیجایی که توی نسخه نهاییمون نیست، فقط برای دیولپمنت. با اینم کاری نداریم و همین حالا جلوتر اینو توضیح میدم. PubSpec.lock رو کاری نداریم، مثلا دست بهش نمیزنیم. Analysis Options یه سری ستینگ برای کد زدن، دیفالت کاری نداریم با این برای وقتیه که مثلا ما یه سبک خاصی برای کد زدن داریم، میتونیم قوانینش رو اینجا بذاریم که از اون قوانین پیروی بکنیم. اینم باش کاری نداریم و همین، کار خاص دیگه ای نداریم. بریم سراغ main.dart. من اول از همه میخوام این پروژه رو اجرا بکنم. حالا توی ویدیوی نصب راه اندازی اگر درست همه مراحل رفته باشید، این بالا گزینه هایی که براتون میاد، مثلا کروم اگه نصب باشه میتونید برای وبش خروجی بگیرید، میتونید برای نمیدونم آی او اس رو مثلا خروجی بگیرید. اوپن آی او اس سیمولیتور اگه ایکس کد روی مک نصب باشه روی آی او اس اجرا بگیرید، روی اندروید هم میتونید. خب ما شروع کنیم دونه دونه اینا رو اول یه بار اجرا بگیریم ببینیم ارور داره یا نه. من اول کروم انتخاب میکنم، استارت رو میزنم. پروژه روی کروم اجرا شد. این سورس سامپلیه که فلاتر به ما میده. این بنر دیباگی که اینجاست یعنی که ما الان رو حالت دیباگیم، رو حالت ریلیز انتشار نیستیم. حالا اینو میگم چجوری برش دارید و حالا ما اینو بزنم این عدد زیاد میشه. خب اینجا یه اپ بار داریم، یه تایتل داریم، یه تکست داریم، یه تکستی داریم که مقدارش عوض میشه با یه باتن. اینو بریم تو سورس پیداش بکنیم. خب اینا رو کامل جلوتر توضیح میدم. خب این که متریال اپ، با این مای اپ کاری نداریم. اینجا مای هوم پیج همینی که اینجا میبینید. خب یه تایتل ورودی میگیره، این تایتله که اینجا ورودی گرفته، اینجا مای هوم پیج زده فلاتر دمو هوم پیج همینه. اوکی، بیایم پایین‌تر. یه متد داره اینکریمنت کانتر که یه ست استیت کرده. ست استیت چیه رو میگم بهتون. کانتر یه عدده، همینجوری هی داره اضافهش میکنه. همین پلاس که میزدیم عدد اضافه میشد همینه. بعد یه متد بیلد اسکافولد اپ باره این تایتل رو تکست ورودی داده. بعد پایینتر هم که تکست و ایناشه دیگه. یه باتن هم اینجا داره، فلوتینگ اکشن باتن، که روش کلیک کرد این اینکریمنت کانتر رو کال کرده، همینی که عدد رو میبرد بالا. حالا همه اینا رو دونه دونه توضیح میدیم. بریم استاپ کنیم پروژه رو، روی مثلا آی او اس اجرا بگیریم. اوپن آی او اس سیمولیتور رو من میزنم. اینه که بزنم سیمولیتور اینجا برای من باز میشه. سیمولیتور که باز شد میام اینجا گزینه آیفون اس ای، مثلا حالا سیمولیتور آیفون اس ای اینو انتخاب میکنم. حالا این گوشی خودم هم که میاره، اگر حالا فعال کرده باشید میتونید روی گوشی واقعی هم تست بگیرید. حالا به اونجا هم میرسیم. استارت رو میزنم. الان روی آی او اس هم ما دقیقاً همین اپ رو داریم میبینیم. خب بریم برای اندروید هم اجرا بگیریم. اگر اینجا گزینه‌های اوپن اندروید امولیتور و اینا براتون نمیاد، اگه حالا استیکر رو درست نصب کرده باشید، یه دونه حداقل باید بیاد اینجا تو قسمت دیوایس منیجر. اینجا لیست امولیتورها هست که اگر نبود براتون یه پلاس اینجاست add new device create virtual device. اینو انتخاب بکنید. اینجا میتونید حالا اون فرمتی که میخواید، مثلا پیکسل فولد، مثلا پیکسل اون قابیه که حالا براتون درست میکنه، یکیش رو انتخاب کنید، مهم نیست چی باشه. نکست رو میزنید. اینجا اون استیکری که نصب کردید رو براتون میاره. استیکری رو درست نصب کرده باشید یکی از اینا براتون هست. اوکی، اگر نبود توی همین ریکامندد یکی از اینا یه دکمه دانلود کنارش هست، یکی از اینا رو بزنید یه امولیتور براتون دانلود میشه، مثلا اندروید 15، اندروید 16، اندروید 12 با هر ورژنی که بخواید. حالا اینجا برای من تا اندروید پای نمیدونم اندروید چند میشه اینو آورده. ترجیحاً اندرویدهای ورژن بالا رو نصب بکنید، قدیمی‌ها رو نصب نکنید که به باگ نخورید. نکست رو که بزنید اینجا حالا فرمتش رو انتخاب می‌کنید، فینیش، یه امولیتور جدید براتون ساخته میشه میاد اینجا. حالا من اینجا دو تا ساختم، یکیش رو انتخاب می‌کنم، مثلا 5 اینچیه رو میزنم. خب امولیتور اندروید هم برام باز میشه. میام توی اندروید استارت رو میزنم. اینجا 5 اینچ رو انتخاب، حالا اسم اون امولیتور هر چی که هست انتخاب میکنم و اجرا میگیرم. خب اندروید هم برای من نصبش انجام شد. الان بیام اینجا، اینم برای من اجرا میشه. حالا اینا رو بزنم کار میکنه. همه این اوکی.
دیگه حالا مک و اینا رو فاکتور بگیریم چون همین اندروید و iOS و وب مهمه دیگه. من این اندروید رو میبندم، رو همین iOS اجرا میگیرم چون مقدار سریع‌تره ولی خب هیچ فرقی نداره. بریم سراغ کارمون. من کل این کد رو پاک میکنم که بشینم از اول بزنم همه چیزو کامل بهتون توضیح بدم. خب ما اینجا یه متد مین داریم که در واقع میشه انتری پوینت پروژه دارت. یعنی پروژه دارت وقتی میخواد اجرا بشه متد مینه که اجرا میشه، مثل خیلی زبانهای دیگه. بعد یه متد داریم ران اپ. این ران اپ چی ورودی میگیره؟ ویجت. توی فلاتر همه چیز ویجته، از همون اولین صفحه‌ای که توی فلاتر اجرا میشه تا آخرش، تا باتنا تا UI، هر چیزی که میبینیم ویجت. حالا اینو بیشتر توضیح میدم. یه ویجت ورودی میگیره که اینو اجراش بکنه، اینو نمایش بده. حالا ویجت رو چجوری نشون میدیم؟ من الان مثلا میام اینجا میزنم کانتینر. کانتینر یه ویجته توی فلاتر. اگه کلاسشو باز کنم یه استیتلس ویجت. اوکی، من اینو اجراش بکنم. خب اینجا برنامه برای من اجرا میشه، یه صفحه سیاه. حالا بریم یه ویجت دیگه بدیم ببینیم چی میشه. مثلا تکست یه استرینگ ورودی میگیره. من میزنم هلو، اینو اجراش میکنم. چرا من ارور میده؟ داستان اینه که فلاتر حالا کانتینر خب هیچی نداشت، ارور نداد، ولی خب فلاتر کلا باید یه انتری پوینتی داشته باشه. حالا این انتری پوینت مین ران اپ که گفتیم واسه دارته، برای اینکه پروژه اجرا بشه. ما همیشه یه ویجتی نیاز داریم مثلا متریال اپ یا کوپرتینو اپ که تعیین بکنیم اپلیکیشن ما از اینجا شروع میشه، تمش اینه، فونتش اینه، نمیدونم لوکالیزیشنش اینه، فلانش اینه، بعد برو توی اپ. اوکی، حالا برای این کار ما باید یه ویجت جدید بسازیم. یه مقدار در مورد ویجت ها توضیح بدم. ما دو مدل ویجت داریم، یکی استیتلس ویجت، یکی استیت فول ویجت. استیتلس ویجت مثلا یه تکست، یه باتن، یه حتی یه صفحه که قرار نیست مقدارش عوض بشه. این پروژه سمپلی که خود فلاتر اجرا میکنه، یه دکمه میزنین تکست عوض میشه. اگر بخوایم یه همچین صفحه‌ای بزنیم باید استیت فول ویجت بزنیم، برای اینکه میخوایم یه مقداری تو اون صفحه تغییر بکنه. ولی نه، مثلا یه صفحه‌ای داریم یا یه باتنی داریم یا یه تکستی داریم یا هر چیزی داریم که مقدارش ثابته، تغییر نمیکنه، میتونیم استیتلس ویجت بزنیم. آره، ما میتونیم همیشه از استیت فول ویجت استفاده کنیم که این فیچر هم داشته باشه، مشکلی پیش نمیاد، فقط یه مقدار حجم کد زدن بیشتر میشه. توی اندروید استودیو حالا وی اس کد هم همین جوریه، یه استی اگه بزنی دو تا گزینه برامون میاد، استیت فول و استیتلس. آتو کامپلیتشه. من با استیتلس شروع میکنم. استیتلس رو میزنم، یه کلاس بهم میده، اسمشو میذارم مثلا مای اپ. اینجا یه کلاس به من میده که از استیتلس ویجت اکستند شده، یه متد بیلدم اووررایت کرده، اینم که کانستراکتورش. اوکی، من الان میام این مای اپ رو اینجا ورودی میدم. گفتم تو فلاتر همه چیز ویجته، منظور همینه، ما کلا با ویجت سر و کار داریم. برنامه رو اجرا میکنم و یه باکس اینجا به من میده، این باکس این پلیس هولدر است که حالا وقتی که هیچی نداریم بذاریم پلیس هولدر میذاریم. اوکی، ویجتی که باید برنامه ما کلا اپلیکیشن های فلاتر شروع بشن باهاش متریال اپ. اوکی، متریال اپ یه سری ورودی داره. اولیش مثلا بخوام بگم متریال اپ یه سری ورودی میگیره، اینا در واقع ستینگ اپلیکیشن ماه. مثلا ما میگیم تایتل هم باشه مای اپ، اسم اپلیکیشن هم بهش میدم. یا مثلا دارک تم دارک ما چجوری باشه، رنگ باتنا چجوری باشه، تکستا چجوری باشه. در مورد تما بیشتر صحبت میکنم بعدا. یا مثلا لوکال، میخوام زبان برنامه‌ام چی باشه، فارسی باشه، انگلیسی باشه. حالا مثلا لوکال فارسی بدم، مثلا بدم لوکال فا، این الان برنامه خودش راستچین هم میشه، راستچین میشه، فارسی میشه. اگه بدم این دیفالتش حالا این دیگه، اگه ندم یعنی این حساب میشه. برنامه چپچین انگلیسیه. یا مثلا ساپورتد لوکالز، یه لیستی از لوکال ها ورودی میگیره که مثلا بگم این زبان ها رو ساپورت میکنه. اوکی، ویجتی که ما الان باش سر کار داریم هومه، یعنی برنامه من اون اولین ویجتی که قرار نمایش داده بشه چیه. متریال اپ خودش یو آی نداره، فقط ما ستینگامون رو بهش پاس میدیم. برای هوم من میام دوباره یه دونه استیتلس ویجت درست میکنم به اسم هوم. اوکی، این هومو میدم بهش. پس شد
یه دونه متد مین که یه متد ران اپ توش کال میشه، یه دونه ویجت ورودی میگیره. این ویجت اولی که توی فلاتر اجرا میشه باید متریال اپ باشه. حالا چیزای دیگه هم هست، مثلا کوپرتینو اپ. مثلا اگه بخوایم برنامه‌مون کلا حس و حال iOS داشته باشه، البته اینو بگم اگر ما متریال اپ رو بزنیم میتونیم دیزاینمون رو iOS بزنیم، یا اگه کوپرتینو اپ بزنیم میتونیم دیزاینمون رو اندرویدی و متریالی بزنیم، ولی خب حالا این یه سری ستینگ های دیفالت هم برامون فعال میکنه. ترجیحاً همیشه همین متریال اپ رو استفاده بکنیم. بعد یه ورودی هوم میگیره که هوم هم صفحه اولیه که اپلیکیشن ما قراره باش اجرا بشه، که اونم حالا دوباره یه ویجت. خیلی خوب، بریم این ویجت رو بسازیم. میخوایم یه صفحه درست بکنیم. صفحه هامون چجوری درست میشه؟ ویجتی که ما باید به عنوان صفحه ازش استفاده کنیم اسکافولده. اسکافولد چیه؟ یه صفحه به ما میده که تمام صفحه از کل صفحه رو میپوشونه و یه سری ستینگ های دیفالت داره. ورودی مثلا اپ بار میگیره. اپ بار به ما این امکانو میده که بالا حالا یه اپ بار بنویسیم که تایتل داره، منو داره یا هر چیزی داره. من این اپ بار رو بهش میدم. اوکی. دقیقاً اسمش هم اپ باره. خود اپ بار کلی چیز ورودی میگیره، مثلا تایتل چیه؟ انتظار داریم مثلا یه تکستی باشه؟ نه. تو فلاتر همه چیز ویجت تکست، یعنی ویجت تکست ورودی میگیره. من بهش میدم دوباره همین مثلا مای اپ، اسم اپمو میزنم. مثلا یه چیز ورودی میگیره به اسم لیدینگ چیه؟ لیدینگ ویجتیه که تو زبان انگلیسی سمت چپ، تو زبان فارسی یا حالا راستچین سمت راسته، گوشی بالا سمت راسته. مثلا من میام یه آیکون باتن میدم. آیکون باتن یه ویجته که یه آیکون ورودی میگیره با یه هندل آمپرس که مثلا روش کلیک کردی چی بشه. من اینجا یه فانکشن خالی پاس میدم، کاری فعلا با این ندارم، پرانتز باز، آکولادم باز و بسته. اون دوره دارت رو اگه دیده باشید با این سینتکس آشنایی دارید. میام اینجا هم یه آیکون ورودی میدم، باز دوباره آیکون باتن هم خودش یه ویجته، آیکون هم باز دوباره ویجت. بعد میام یه آیکونز به این آیکون ورودی میدم که یه کالکشنی از آیکوناست، دیفالت خود فلاتر برامون گذاشته، میتونیم انتخاب بکنیم. مثلا ویجت چیز آیکون آلارمو من بهش میدم. اینو اجرا میکنم. وقتی هم که میخواید برنامه رو اجرا بگیرید لازم نیست ببندید باز بکنید، فایل رو سیو بکنید، فلاتر دوباره اجرا میشه. کامند اس یا کنترل اس بزنید برنامه رستارت میشه. الان این شد برای ما. اینجا الان یه اپ بار داریم ما که حالا رنگش ترانسپرنت دیده نمیشه. یه دونه آیکون لیدینگ اینجا گذاشتیم که میبینی روش کلیک میکنیم اینجوری میشه. یه تایتل هم که اینجا داره. من میتونم حتی بک‌گراند کالر بهش بدم، colors.red مثلا. توی فلاتر یه کلاس کالرز داریم که این کلاس کالرز کلی رنگ توش دیفالت هست، میتونیم از این رنگ‌ها استفاده کنیم که رنگ کاستوم هم میتونیم تعریف بکنیم، حالا اینا رو جدا میگم. و خیلی چیزای دیگه. دوباره مثلا همین اپ بار یه اکشنز هم داره که ما میتونیم لیستی از اکشن ها بهش بدیم که بیاد این ور وایسه. چند تا مثلا آیکون بخوایم نگه داریم. دیگه چیا میگیره؟ یه باتم نویگیشن بار میگیره. این منوهای پایین صفحه رو دیدید، مثلا چند تا آیتم میگیره، میزنیم منوهای مختلف باز میشه. یا مثلا درایر ورودی میگیره، دیدید یه منو این بالا میاد. بذارید درایر رو براتون بزنم. درایر هم ورودی میگیره. بعد که اجرا کنم برگردم اینجا هیچ تغییری نکرده. چرا؟ چون من اینجا یه لیدینگ ورودی دادم. بعد این لیدینگه خب این آیکون رو اینجا جاشو گرفته. من اینو ورش دارم، دوباره اجرا بکنم. این الان یه آیکون دیگه اومد، توش کلیک میکنم یه منو برام اینجا باز میشه که حالا میتونم توش دیزاین بکنم. حالا چایلد هر چیزی بهش بدم. جلوتر همه اینا رو میگم. الان فعلا فقط دارم یه سری مثال براتون میزنم که ببینید ویجت چیه، کانتینر چیه، نمیدونم اسکافولد چیه. بریم جلوتر. مثلا خیلی چیزای دیگه، مثلا باتم شیت، میخوایم یه باتم شیت از پایین باز کنیم بیاد بالا و خیلی چیزای دیگه. پس ما با اون اصول اولیه فلاتر یه مقدار آشنا شدیم. الان میخوایم سعی بکنیم بریم یه پروژه واقعی اجرا بکنیم. یه صفحه لاگین رجیستر میخوایم مثلا اجرا بکنیم. خب من یه دیزاینی از یکی از حالا پروژه قدیمیم پیدا کردم که ساده هم باشه. یه همچین صفحه‌ای رو ما میخوایم پیاده سازی بکنیم. 3 تا صفحه است.
یه دونه موقع ثبت نام میگه مثلا رول تو انتخاب بکن که رول چی هست. یه دکمه ساین این پایینه. بعد وارد ساین این که شدی اینجا ازمون ایمیل و پسورد و اینا میخواد. باز دوباره اینجا برگشت به ساین اپ داریم. وقتی هم که ساین اپ رو زد دیگه اینجا در واقع نکست استپ رو زد، میاد اینجا یه فرمی رو پر میکنه و کرییت اکانت مثلا اکانتی ساخته میشه. ما میخوایم دیزاین اینو کامل پیاده بکنیم، یه چیز خیلی ساده و بیشیل پیله‌ایه، ولی رو همین قراره کلی نکات رو با هم مرور بکنیم. ولی خب به همین سادگی هم نیست، قراره کلی نکات رو با هم مرور بکنیم که اصلا چجوری اینو بزنیم، چجوری بهتر بزنیم، چیکار کنیم که نمیدونم تممون گلوبال تعریف بشه، دارک تم حتی اگه شد پیاده سازی میکنیم براش. بریم سراغ کار. من همه اینا رو پاک کنم، همه اینا که نه، این هومو پاک کنم، این مای اپ بذارم بمونه، بیام اینجا فولدر بندیمو درست بکنم. اینم من یک کانتینرش بکنم که ارور نده، یه ویژت همینجوری بدم. توی این فولدر لیب من یه فولدر دیگه میسازم به اسم ویو. پیجامو میخوام اینجا، صفحه در واقع یو آی امو میخوام اینجا بذارم. یه فولدر دیگه میسازم به اسم پیجز. یه فولدر دیگه هم میسازم به اسم ویجتس توی ویو. توی پیجز یه فولدر میسازم به اسم رجیستر. یه فولدر هم به اسم لاگین. اوکی. اول از همه میخوایم این صفحه، یا میخواید اول از همه ساین این رو بزنیم، ساده تره ساین این رو بزنیم، حالا همون لاگین. یه فایل درست میکنم، یه فایل دارت به اسم لاگین پیج. اوکی، یه فایل دارت. توی اینجا یه ویژت میسازم، دوباره st رو میزنم، stateless لاگین پیج. اینجا هم که ارور میده متریال رو این بالا ایمپورتش بکنم، این درست میشه. بعد برمیگردم توی مین، اینجا به جای این کانتینره میدم لاگین پیج. اوکی، لاگین پیج رو بهش ورودی دادم. میخوام این صفحه رو کامل پیاده سازی کنم. پیجامون با چی شروع میشد؟ با اسکافولد. یه دونه دکمه بک توی ساین این هست، چون تا تو این پروژه ساین اپ انتری پوینتر، من اینو بردارم بذارم اینجا، به خاطر اینکه ما همون اول کار که قرار نیست دکمه بک بزنیم. بک کجا میخواد بره؟ ما اول ساین این رو داریم، ساین اپ که زد میاد ساین، در واقع میاد صفحه ساین اپ، بک که زد برمیگرده ساین. اوکی. ولی ما اینجا این اپ بار رو میذاریم. اپ بار اینجا دیده نمیشه ولی میذاریمش برای اینکه حالا یه سری فیچرها بهمون بده. بادی ما اینجا الان یه تکست اینجا داره، یه دونه کانتینر اینجا داره که حالا فرممون توشه با یه باتن اینجا. اوکی. اگه دقت کنید این وسط قرار داره این کانتینره، یه تکست بالا یه تکست پایین. چجوری میتونیم این فاصله ها رو تنظیم کنیم؟ فاصله فیکس که نمیتونیم بدیم. اول از همه ما باید با یه ویژتی آشنا بشیم به اسم کالم. وقتی میخوایم یه لیستی از ویژت ها رو زیر هم نشون بدیم از کالم استفاده میکنیم. اگر بخوایم کنار هم نشون بدیم از رو استفاده میکنیم. اگر بخوایم در واقع روی هم نشون بدیم از استک استفاده میکنیم. اینا میافتن رو هم همینجوری. ولی ما اینجا چون زیر همیم میزنیم کالم. اوکی. کالم یه چیز ورودی میگیره به اسم چیلدرن، لیستی از ویژت ورودی میگیره. اوکی. من اول از همه یه تکست بهش میدم ساین این، اجرا میکنم همین ساین اینی که اینجاست دیگه، این میاد اینجا. حالا نمیدونم اینجا میبینید یا نه، یه ساین این اینجا افتاده. بعد میام اینجا یه کانتینر بهش ورودی میدم. کانتینر خب یو آی نداره، اصلا دیده نمیشه تا وقتی که یه ویت و هایت بهش بدیم. ویت مثلا میدم 200، هایت بهش میدم مثلا 300. درست؟ یعنی ارزش 200 باشه، طولش در واقع 300. یه کالر هم بهش میدم که دیده بشه چون دیفالت رنگ نداره. کالرز دات مثلا رد. اینجا این کانتینرمون هم ساخته شد. یه تکست دیگه هم میخوایم این پایین not account yet sign up. اگه دقت کنیم دو تا تکسته، یکیش مشکیه یکیش سفیده. اینجا ما بعد از چی استفاده کنیم؟ از رو. ما میتونیم دو تا ویژت رو بذاریم کنار هم. ویژت تکست چیز میشه not account yet، حالا نمیدونم no account yet. بعد دوباره یه تکست دیگه
ساین اپ. این اومد اینجا. حالا دیزاینش و اینا رو درست میکنیم، با این کاری نداریم. اگه دقت کنید اینا همشون وسط چیده شدن. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که کالم بای دیفالت همه چیز رو میندازه وسط. اگر فکر میکنید چرا این وسط نیومده، بخاطر اینکه رو دیفالت از سمتی که شروع شده استارت میزنه. یعنی الان یه دونه اینجا رو هست اینجا که از سمت چپ شروع کرده. حالا مثلا فارسی باشیم، راست چین باشیم، از سمت راست شروع میکنه، دونه دونه ویجت ها رو میشینه. ولی کالم از بالا به پایین که میشینه همه چیز هم وسط چین میکنه. من اگه بخوام اینو مثلا ترتیبش رو به هم بریزم، میام اینجا توی کالم داریم به اسم کراس اکسیس الاینمنت. کراس اکسیس الاینمنت رو بهش ورودی میدم، یه اینامه، میگم استارت، اجرا میکنم، همه چیز میچسبه به استارت. حالا اگه ما فارسی باشیم میچسبه به راست، یا مثلا اند. اوکی، دیفالتش سنتر، یعنی هیچی ورودی ندیم میشه سنتر. و چیزای دیگه هم داره، مثلا استرچ، این همه چیزو میکشه. حالا مثلا تکست رو نکشید بخاطر اینکه تکست کشیده شده، یعنی کانتینرش الان کشیده شده، ولی خب تکست خودش که کشیده نمیشه، همه چون میکشونه. من اینو میذارم به همون علت استارت، یا تو استارت هم نه دیگه، چون این کانتینرمون که نباید وسط باشه، برش میدارم کلا. رو این اینجا چسبیده، در صورتی که توی دیزاینمون این باید این وسط باشه. من میگم main axis alignment dot center میاد وسط. حالا این main axis چیه؟ ببینید توی رو کالم، رو از مثلا سمت چپ که شروع میشه میاد، این میشه main اکسیزش. توی کالم مین اکسیز میشه عمودی، درسته؟ تو رو افقیه، تو کالم عمودیه. حالا من میام مثلا میزنم کراس اکسیس الاینمنت، توی رو میشه عمودی، توی کالم میشه افقی. یعنی چی؟ مقدار داره پیچیده میشه. کالم من میام بهش میدم مین اکسیس الاینمنت دات اند. میبینید همه چیز میشه از پایین. توی کالم که عمودیه، مین اکسیس الاینمنت هم عمودیه، من اگه بگم اند همه چیز میاد پایین. کراس اکسیس الاینمنت که افقیه، همه چیز میاد حالا چپ یا راست. اوکی. توی رو دقیقا برعکس همینه. اوکی، تمرین کنید متوجه میشید. من اینو اجرا بکنم. این از این. حالا من میخوام اینجا اینا یه جورای فاصله داشته باشن از هم. من میگم من دو تا ویجت استفاده کنم، یکی سایزد باکسه که اصلا برای همین کاره. من میام مثلا میزنم 40. الان بین اینا فاصله افتاد، ولی یه ایرادی داره. من الان توی گوشی مثلا آیفون اس ای دارم اجرا میکنم، فرض کنید تو تبلت دارم اجرا میکنم. روی تبلت که من نمیخوام 40 تا فاصله بدم، میخوام بیشتر فاصله بدم. اینجور مواقع باید چیکار کنیم؟ از اعداد فیکس برای فاصله نباید استفاده کنیم. ما این ویجتی داریم به اسم اسپیسر میاد بین دو تا ویجت توی کالم و رو، تو هر جایی نمیشه استفاده کرد، توی کالم و رو میاد بین دو تا ویجت فاصله میندازه. من اینو اجرا کنم، میبینید همه چیزو، یعنی این اسپیسر رو ما تمام جای خالی رو پر کرد، همه چیزو هول داد پایین، ساینین هم هول داد بالا، چون ساینین بالاشه بقیهش پایینه. حالا اینکه چرا تو ته نرفت، به خاطر اینکه ما اینجا اببار داریم. من اگه این اببارم بردارم، این کامل میچسبه به سقف. اوکی. حالا من این اسپیسر رو اینجا هم میخوام که اینم بیاد وسط، اینم بچسبه پایین. حالا مثلا اینجاست که من اینم میخوام یه مقدار بیاد بالاتر دیگه، اسپیسر رو اینجا هم میدم. اوکی. یعنی تمام این کامپوننت ها به میزان ثابتی از هم فاصله گرفتم. حالا من میخوام این یه مقدار بیاد پایین تر. اسپیسر یه سی ورودی میگیره به اسم فلکس. دیفالت یکه، یعنی میگه همه اینا به اندازه یه دونه فاصله بگیرن. من دو تا کار میتونم بکنم. حالا فلکس هم پاک بکنم. من میتونم مثلا اینجا دو تا اسپیسر بدم، یه جورایی میشه فلکس 2 دیگه، انگار دو تاه. این ذره میاد پایین تر، میبینید؟ چون اینجا به اندازه 2 تا اسپیسر فاصله میاد. اوکی. یا اینکه بیام اینو پاکش بکنم. بذار ببینم میتونم همه اینا رو توی یه صفحه بهتون نشون بدم. من الان میام اینجا میگم فلکسش باشه 2، انگار 2 تا اسپیسر.
یا اصلا فلکسش باشه 6، انگار 6 تا اسپیسره. میتونم اینجوری فاصله رو بیشتر و کمتر بکنم. اوکی. خب الان میخوام این تکست رو بولدش بکنم، سایزش هم بزرگ بکنم. چیکار میکنم؟ توی این تکست یه چیزی ورودی میگیره به اسم استایل. استایل چی ورودی میگیره؟ تکست استایل. من میتونم اینجا بهش فونت و اینا بدم، بگم مثلا فونت سایزش باشه مثلا 42. اوکی. بعد میخوام فونت ویتش باشه فونت ویت دات مثلا بولد یا حتی بلک. فونت ویت بلک نداره، فکر کنم با کامپوز اشتباه گرفتم. بلک. اوکی. در مورد فلاتر هم من الان مثلا اینجا میبینید خط طولانی شده. اگه اینجا مثلا یک کاما بذارم بعد فرمت بکنم کدمو، این کد در واقع ایندنت میشه، یعنی میاد پایین. دوباره یک کاما اینجا بذارم، این میاد پایین. اوکی. من این مقدار کوچیک کنم. خیلی خوب. این میاد اینجا. ولی خب این ساینین الان این بالا سمت چپ چسبیده. چجوری میتونیم اینو بیاریم این بر؟ ما یه ویجتی داریم به اسم الاینمنت. من میتونم توی مثلا میگم توی کالم وقتی این کراس اکسیس الاینمنت و اینا رو میدادیم، اونها هم الاینمنتن دیگه، همه چیزو جابجا میکردن. ما اینجا میخوایم یه دونه ویجت فقط جابجا بشه. من میام اینجا روی همین تکست کلیک میکنم، یه چراغ اینجا روشن میشه دیگه. اینجا یه سری آپشن به من میده که من میتونم با یه چیزی اینو رپش بکنم، یه چیزی بندازم دورش. من میتونم بگم رپ ویت ویجت. اوکی. حالا اینجا یه ویجت میدم الاینمنت. اوکی. این الاینمنت یه چیزی ورودی میگیره به اسم الاینمنت نه الاین، یه چیزی ورودی میگیره به اسم الاینمنت دات سنتر لفت، میچسبه این بر. اوکی. الان نگاه کنید این چسبیده، ما میخوایم یه مقدارم فاصله بدیم بهش. اینجا چیکار میکنیم؟ ما میتونیم حالا به همین یه دونه تکست این فاصله رو بدیم، میتونیم به کل پیجمون فاصله بدیم. چون الان دقت کنید اینم باز دوباره یه فاصله ای داره دیگه. حالا نگاه نکنید اینجا من ویتو هایت دادم، ولی خب ویتو هایت که دادم و بعدا باید درستش بکنم. من میام کل این کالم رو رپ میکنم توی ویجت پدینگ. اوکی. پدینگ چی ورودی میگیره؟ اج اینست. اج اینست واسه وقتی که میخوایم مثلا یه فاصله حالا پدینگ مارجین اینا ست بکنیم. اج اینست دات آل اگه بدم از هر 4 طرف مثلا میدم 8، از هر 4 طرف فاصله میده. LTRB 4 تا عدد ورودی میگیره، میگه از چپ چقدر، از بالا چقدر، از راست چقدر. اوکی. اونلی تعیین میکنیم، میگه ما فقط از لفت مثلا 30 تا، فقط از رایت مثلا. حالتهای مختلفه دیگه، برای راحتی کار گذاشتم، مگه نه خیلی تفاوتی نمیکنه. سیمتریک هم واسه وقتی که مثلا میگیم از بالا و پایین. من اینجا اتفاقا از سیمتریک میخوام استفاده کنم. هوریزونتال 12، یعنی از چپ و راست. اینجا الان این از راستم فاصله گرفته، ولی خب چون چیزی نیست خیلی دیده نمیشه. اوکی. الان اینجا ما دقت کنیم بک‌گراند ما یه رنگ دیگه است، تکستامون اصلا سفیده. اینجا باید چیکار بکنیم؟ این اسکافولد یه چیزی ورودی میگیره بک‌گراند کالر. من اینجا میتونم بگم کالرز دات مثلا چونم پرپل. اوکی. رنگش عوض میشه. ولی این رنگ اون رنگی که میخوایم نیست دیگه. چجوری رنگ کاستوم بدیم؟ فلاتر دیفالتش RGB رو ساپورت میکنه. اگه بخوایم هگز ورودی بدیم باید یه سری کارهای دیگه هم بکنیم. من الان RGB شو نشون بدم. حالا توی فیگما ما اینجا میتونیم RGB شو انتخاب بکنیم. 110 120 247 کد این رنگه. خب میگم color dot from RGBO، اون اوش اوپاسیتیه. چند بود؟ 110 120 110 120 247. اینم که یک یعنی اوپاسیتی نداره، ترانسپرنت نیست. حالا این بالا اپا رو چیکار کنیم؟ خب من اگه اپا رو بردارم که خب این تقریبا حل میشه، ولی خب همه چیز میاد بالا. کاری که میتونم بکنم اینه که اینجا خود اپا رو هم بک‌گراند کالر رو ورودی میگیره. من میتونم اینو کپی کنم اینجا. حالا اینکه ما اینجا رنگو هارد کد کردیم کار درستی نیست. اینو جلوتر بهتون میگم که چیکار بکنید که این رنگا دیگه یه جا هارد کد نباشه، بتونید چند جا ازش استفاده بکنید. خیلی خوب. ما اینو زدیم.
تکستمون باید سفید باشه. اینجا کالر ورودی میگیره توی تکست استایل. من میگم colors.white. اینم سفید. اوکی. این باکس وسط ما ببینید توی دیزاین ما الان این شکلیه، ولی یه داستانی که هست اینه که من گوشیم اگه بزرگتر بود خب میخوام دقیقاً این باکس هم بزرگتر بشه. اوکی. فقط این فاصله هست که باید رعایت بشه، باید یه ذره فاصله از چپ و راست داشته باشه، وگرنه اگه گوشی بزرگتر شد اینم باید بزرگتر بشه دیگه. اینجا مواقع از چی استفاده میکنیم؟ من میخوام بگم این باکس من اندازه مثلا عرض گوشی باشه. یه چیز داریم به اسم مدیا کوئری. من میگم مدیا کوئری دات آف کانتکست. اینجا به خیلی چیزا من دسترسی دارم، مثلا اسپکت ریشیوم چیه، نمیدونم تکستم بولد، پدینگم چیه، به خیلی چیزا دسترسی دارم، ولی چیزی که ما نیاز داریم سایز. خب دات ویت عرض گوشی رو میده. سیو میکنم میچسبه. این فاصله هم که میبینید همین پدینگ است. من الان اینو میکنم 20 پدینگ بیشتر میشه، اینو میکنم 0 این دقیقا میچسبه. این دقیقا عرض گوشی رو میگیره. اوکی. من اینم اتفاقا بکنم 20 بهتر شد. این مدیا کوئری الان درسته کار میکنه، ولی وقتی که کلا میخواید از مدیا کوئری سایز استفاده کنید مدیا کوئری دات آف نذارید، این مشکل پرفورمنسی داره. اینجا میتونید استفاده کنید از مدیا کوئری سایز آف کانتکست. این کانتکست هم که از این بیلد کانتکست خود فلاتر گرفتیم. خب حالا بریم فرم توی اینو طراحی بکنیم. ما میتونیم بیایم توی همین کانتینر یه چایلد ورودی بدیم، توی این چایلد دوباره کالم بزنیم، همین کارا بکنیم. ولی کار درستی نیست. ما همین الانش همین ویجتمون خیلی داره طولانی میشه. ما باید بتونیم ویجتمون رو خورد کنیم تو چند تا فایل مختلف، تو چند تا ویجت مختلف. من اینجا یه فولدر لاگین ساختم دیگه. یه کنترل کلیک راست میکنم، یه فایل جدید میسازم به اسم لاگین فرم. من حالا کانونشنی که خودم همیشه تو پروژه‌ام دارم، همه کامپوننت هایی که همه فایل هایی دارت که آخرش به پیج تموم میشه، یعنی این یه پیج، یه صفحه است. ولی خب حالا این لاگین فرم مثلا با چیز تموم نمیشه دیگه، این یه ویجت. اوکی. میام دوباره یه استیدلس ویجت اینجا تعریف میکنم، میگم لاگین فرم متریال رو ایمپورت میکنم و میام این UI داخلی اینو طراحی میکنم. اوکی. رسیدیم به جاهای جذاب کار. خب اول از همه اینجا یه کالم تعریف میکنم برای اینکه ویجتام زیر همه چیلدرن. بعد میام یه تکست میذارم، میخوام این ایمیل رو بنویسم، ایمیل. اوکی. کاما. پایین چی میخوام؟ یه تکست فیلد میخوام. ویجت داریم به اسم تکست فیلد. اوکی. یه ویجت دیگه دوباره تکست، پسورد. یه ویجت دیگه تکست فیلد و دیگه چی داریم؟ حالا این پسورد هم هست دیگه، این دکمه هرم داره، اینم میذاریم. بعد یه باتن، یه ویجت داریم به اسم elevated button. باتنایی که بک‌گراند دارن این شکلی هن. یعنی مثل این نیستن، این تکست باتنه، این elevated باتنه. unpressedش یه فانکشن خالی بهش میدم. چالدش دوباره ویجت تکست میدم، میگم چی؟ sign in. بعد پایینش یه تکست باتن دارم، تکست باتن، ساختارش مثل همون elevated باتنه، کاماشو جا انداختم. ویجت داشم، چایلدش هم میدم، از همینجا کپی کنم، forget password، کلیک هیر. اوکی. حالا از این چجوری استفاده بکنم؟ میام این کالر رو میکنمش وایت که سفید بشه، توی چایلدش هم میگم لاگین فرم. میاد اینجا. حالا این یه بوردری هم داره، اینجوری سطحش تیز نیست، اینم بزنیم. یه نکته هم اینجا بهتون بگم، کانتینر یه چیزی میگیره به اسم دکوریشن. ما اینجا خیلی سا میتونیم بهش بدیم. یه چیزی داره به اسم باکس دکوریشن. توی باکس دکوریشن ما میتونیم بهش بک‌گراند ایمیج بدیم، شیپ بدیم، شادو بدیم، کالر بدیم، هر چیزی میتونیم بدیم. من الان چیزی که میخوام بوردر ریدیوسه، بوردر نیست، فقط ریدیوسه. این که مثلا یه حالا شیپی بخوایم بندازیم، من اینجا میگم border radius دات، چند تا گزینه دارم مثلا all، only، سیرکولار، فلان. من اینجا سیرکولار رو میخوام دایره‌ای باشه دیگه.
بهش مثلا میدم 20 اجرا میکنم، این کرش میکنه. چرا کرش میکنه؟ کانتینر اومده اینجا یه کالر ورودی گذاشته برای خود کانتینر برای اینکه راحت باشه کار. ولی اگر شما باکس دکوریشن ورودی دادید دیگه نمیتونید از کالر استفاده بکنید، باید اینو ورش دارید. حالا اجرا کنم این کار میکنه ولی بک‌گراند کالر نداره. بعد میام توی خود دکوریشن باز میزنم کالر colors.white، درست میشه. نمیدونم چرا این کارو کرده، به نظرم همینجا میزاش بهتر بود تا اینکه اینجوری بخواد کرش بکنه، ولی حالا دیگه گذاشته دیگه. این از اینم که ریدیوسی که بهش دادیم. حالا بریم دیزاین این زشت رو درست بکنیم. اول از همه یه سری پدینگ میخوایم. من اینجا پدینگ رو میدم، پدینگ edge insert all مثلا 12 از همه طرف فاصله بگیره. کالم ما باید بچسبه به همه چیز به سمت استارت، کراس اکسیس الاینمنت استارت، همه چیز میچسبه اینجا و بین این ویژت ها باید یه فاصله باشه دیگه، اینجوری که نمیشه که. بین این دوتا یه سایز باکس میذارم با هایت 8 مثلا یا حتی 14. الیویتد باتن ما تمام صفحه است، یعنی چسبیده. اینو چیکار میکنیم؟ یه راهی که داریم اینه که من اینو رپ میکنم توی سایزد باکس. اوکی، بعد توی سایزد باکس ویت بهش میدم. سایزد باکس چایلد هم میتونه بگیره. بعد میام از مدیا کوئری استفاده میکنم. مدیا کوئری دات آو کانتکست دات آو نه دیگه، قرار شد سایز آف استفاده کنیم. سایز آف کانتکست دات ویت. حالا میگید چرا تمام صفحه رو نچرخون؟ ببین یه سری کانسترینت ها هم هست، یعنی ما درست میگیم تمام صفحه به اندازه تمام صفحه سایز بگیر، ولی یه سری کانسترینت ها هم هست که میگه آقا تو کانتینری که توشی ویتش همین قدره دیگه، نمیتونه تمام صفحه رو بچسبونه، تا همینجا میچسبه و این خیلی خوبه، خیلی جا به دردمون میخوره. باز دوباره من یه سایز باکس هم اینجا میدم با هایت مثلا 20. اینجا یه کاما میخوایم. اوکی، اینجا هم میخوایم این تکست باتنه سنتر باشه. من اینو توی یه الاین میندازم، alignment dot center. اوکی، حالا من میخوام این از بالا هم دوباره یه فاصله داشته باشه. 32. خب ما اینجا الان با یه مشکل روبرو شدیم. اینجا رو میبینید اینجوری حالت ارور داده. سایز هایت در واقع این کانتینری که اینجا بهش دادیم، این کانتینر 300، ولی مجموع هایت تمام این ویژت ها از 300 عبور کرده. اینجا مواقع چیکار میکنیم؟ اینجا من میام این هایت رو برش میدارم. وقتی که به کانتینر هایتو یا ویتو اینو ندی، به اندازه در واقع کانتنتی که توش هست جا میگیره. حتی اگر من این ویت هم بردارم باز دیزاین میبینید تغییر نمیکنه. چرا؟ چون تکست فیلدی که من اینجا گذاشتم یا این باتنی که من اینجا گذاشتم، ببینید باتن گفته که ویتش باشه مدیا کوئری ویت دیگه. حالا من اینم بردارم، ببینید باز دوباره سایز این کانتینر جابجا نمیشه، به خاطر اینکه تکست فیلد دیفالتش اینه که ویت کل صفحه رو بگیره. یعنی این دیفالت ها هم بعضی وقتا اوورراید میکنه کارو. ولی حالا من برای اینکه کارم خراب نشه همین ویتو میذارم باشه که وقتی این کدو میخونم بفهمم که آقا این کانتینر قراره که ویت کل صفحه رو بگیره. اوکی، بریم حالا این یو آی فرممون رو درست بکنیم. اینجا ما یه مشکلی که داریم اینه که الان اینجا که زده ایمیل، اینجا زده تکست فیلد، خب احتمالاً ما تمام ویژت تمام تکست فیلدامون این شکلیه دیگه. یعنی یه تکست فیلد اینجا هست، یه هینتی داره، یه بوردری داره، یه تکستی بالا سرش هست. خب اینو میتونیم یه کامپوننتش بکنیم، یه ویژتش بکنیم که چند جای مختلف ازش استفاده بکنیم. من میام توی این فولدر ویجتسی که خارج از ویو ساختم. خب من الان یه ویجتی میخوام بسازم که تو کل پروژه ازش استفاده کنم، ربطی به لاگین و اینا نداره. من میام توی این فولدر یه دونه فایل درست میکنم به اسم مثلا app text field، تکست فیلدایی که توی این اپ قرار استفاده بشه. اینجا من میام یه کلاس دیگه میسازم stateless widget به اسم app text field. اوکی،
تکست فیلدم هم افش بزرگ. خیلی خوب، ایمپورت میکنم و تکست فیلدم رو اینجا میدم. حالا من میخوام این تکسته با این تکست فیلده توی یه دونه ویجت باشه، باید اینجا یه کالم بزنم دیگه، چون میخوام 2 تا ویجت استفاده بکنم. children و این 2 تا رو ور میدارم میندازم اینجا. اوکی. بعد توی این لاگین فرمه اینو ور میدارم میگم اپ تکست فیلد. اوکی. اینم همینطور اپ تکست فیلد. خب این تکستش اومد وسط، اینجا کراس اکسیس الاینمنت میدم، کراس اکسیس الاینمنت استارت، این درست میشه. ولی خب الان نگاه کن جفت شده پسورد، اینجا پسورد داریم دیگه، ما باید اینجا اینو ورودی بدیم. چیکار میکنیم؟ توی این ویجتمون میام یه دونه وریبل تعریف میکنم، فاینال استرینگ مثلا تکست. خب اینجا که ارور داده خودش از همین آیدیش استفاده بکنی، اینو میاد ورودی میده، میگه که این ویجت رو اگه میخوای استفاده کنی تکست رو باید ورودی بدی. بعد من میام اینجا توی این پسورده مینویسم تکست. حالا که برگردم اینجا اینا ارور داده دیگه، میگه که آقا این یه فیلد ریکوایر داره، باید حتما تکست رو بهش ورودی بدی. تکست رو بهش ورودی میدم، میگم تکست مساوی ایمیل، اینجا هم تکست پسورد، ایمیل پسورد. اوکی. یه هینت هم داره، your email address your password. اینجا از چی استفاده میکنم؟ تکست فیلد یه چیزی ورودی میگیره به اسم دکوریشن که از جنس اینپوت دکوریشن، نه باکس دکوریشن کانتینر، اینپوت دکوریشن. بعد میام اینجا میزنم اینپوت دکوریشن و توی اینپوت دکوریشن یه چیزی هست به اسم هینت تکست. این هینت تکست هم ورودی میدم. حالا اینم باز دوباره هارد کد نمیخوام بکنم دیگه، میام اینجا میزنم فاینال استرینگ هینت تکست، اینم ورودی میدم، یه مقدار اینا هم تمیزکاری میکنم، میام اینجا میگم هینت تکست، اجرا کنم باز اینجا ارور داره، میام میگم هینت تکست your email address. اوکی. یه هینت تکست هم اینجا چه نوشته بود؟ your password. چرا اصلا اینا رو گذاشته تو دیزاین نمیدونم. your password. این هینت میاد که حالا من روش کلیک بکنم بخوام تایپ بکنم این هینت میره. یه چیز دیگه هم داره، اینم بهتون بگم، یه چیزی هست اسم لیبل تکست. لیبل تکست هم میتونیم استفاده بکنیم. فرقش به جای هینت تکست اینه که وقتی که میبینید یه همچین دیزاینی داره، یعنی ما میتونیم از این تکست هم استفاده نکنیم، میتونیم با این لیبل بزنیم، ولی خب دیزاینمون اینه دیگه. هینت تکست. خیلی خوب. این ایمیل ها یه مقدار بولدن، این تکست بالا. اینجا یه استایل میدیم، تکست استایل فونت ویت دات فونت ویت دات بولد. حالا یه داستانی که هست اینه که این پسورد دیگه، اینجا یه چشم اینجا هست که وقتی من اینجا تایپ کردم نتونم این تکست رو ببینم، دایره ببینم. اوکی. ولی خب این دایره دیدنش و این که بخوایم دیزیبل انیبل بکنیم، من یا باید یه کامپوننت دیگه بسازم، یه تکست فیلد دیگه بسازم، یا این قابلیت رو به این تکست فیلد اضافه کنم. ترجیح میدم قابلیت رو به این اضافه بکنم که اگر خواستیم از این تکست فیلد به عنوان پسورد استفاده بکنم. ما تو این تکست فیلد یه چیزی داریم به اسم کیبورد تایپ. ما میخوایم بگیم که وقتی کاربر میخواد توی این در واقع تکست فیلد تایپ بکنه، کیبوردی که باز میشه چه شکلی باشه. میگم تکست اینپوت تایپ، تکست باشه، تاریخ باشه، ایمیل باشه، مولتی لاین باشه، نمیدونم نیم باشه، نامبر باشه، مثلا عددی باز شه، فون باز شه، باز دوباره عددیه ولی خب اون پلاس و ستاره و اینا هم کنارش هست. یا مثلا ایمیل اگه بزنید ادساین رو توی کیبورد میذاره دیگه، لازم نیست بره توی کاراکترها پیدا بکنه. من اینجا میدم ایمیل آدرس، ولی باز دوباره این نباید هارد کدی باشه دیگه. اینجا میگم فاینال تکست اینپوت تایپ. حالا نکتهش چیه؟ من نمیخوام اینو دم به دقیقه همه جا پاس بدم، چون اکثر تکست فیلدهای من تکست معمولیه. حالا اینجاست که یکیش ایمیل یکیش پسورده. چیکار میتونم بکنم؟ میتونم اینا رو آپشنال تعریف بکنم. میتونم بگم this.keyboardType مساویه با دیفالت ولیو میدم text input type text. دیفالت کیبورد تایپش تکسته. اینجا میزنم کیبورد تایپ.
اوکی. الان برگردم لاگین فرم، اینجا ارور نداده، ولی من میتونم اینو آپشنال بدم. اگه ندم تکست بهش میدم تکست اینپوت تایپ دات، اینجا میشه ویزیبل پسورد، تایپ تکست فیلد اون میشه پسورد، اینجا میشه کیبورد تایپ تکست اینپوت تایپ ایمیل آدرس. اوکی، اینو اجرا بکنیم. حالا توی سیمولیتور آی او اس کیبورد نمیاد بالا، ولی اگه بیام این بالا قسمت آی او این کیبورد رو بزنم، تاگل سافتور کیبورد رو بزنم، این کیبورد میاد بالا. حالا اینم خوب شد کیبورد اومد بالا، اینجا به هم ریخت، اینم باید درستش بکنیم. میبینید کیبورد ایمیلی اینجا یه حالت ایمیل و اینا هم داره، پسورد خب پسورد دیگه، ولی هنوز ستاره ها روش نیست، این دایره ها روش نیست. اینو چیکار کنیم؟ توی این اپ تکست فیلدمون میتونیم توی این تکست فیلد دکوریشنش یه چیزی بهش بدیم به اسم سافیکس. سافیکس یعنی یه ویجتی که قراره ته تکست فیلد بیاد. میام اینجا یه چیزی میدم به اسم آیکون باتن، فعلا فانکشن خالی بهش میدم. اینجا هم میگم آیکون آیکونز دات چی بود اسمش؟ پسورد؟ نه آی همچین چیزی داشت. آره ریموو رد آی، ربطی نداره ولی خب این کار ما رو میندازه. ببینید اینجا میندازه. ولی خب این سافیکسه یه مسئله‌ای که داره، حالا یه جایی ممکنه به دردمون بخوره، اینه که وقتی که تکست فیلد فعال باشه میاد اینجا، میتونیم از یه چیزی استفاده کنیم به اسم سافیکس آیکون. سافیکس آیکون فیکس میذاره اینجا. اوکی، من درستش بکنم. حالا الان این افتاده رو جفتش، میخوایم فقط رو پسورد بیفته. اینجا مواقع چیکار میکنیم؟ تکست فیلد یه چیزی داره به اسم obscure text که من این اگه ترو بدم هر چیزی که من اینجا تایپ بکنم دایره‌ای میاد. اینجا هم دایره‌ای. اینجا میتونیم یه مقدار هوشمندی به خرج بدیم. بیایم این بالا یه فاینال بول همین obscure text ورودی بدیم، دوباره آپشنال بگیم this dot obscure text مساوی false، دیفالتش هم false. اوکی، اینم ورودی میدیم. اجرا کنیم میبینیم که دیفالت برداشته میشه. حالا توی پسوردمون باید اینو ترو بدیم، بگیم obscure text مساوی true. اوکی، حالا اینجا قشنگ میشه. حالا چیکار میکنم؟ میام توی این سافیکس آیکونه اینو چک میکنم، میگم اگر obscure text بود، اگر true بود علامت سوال، این آیکونو بذار. این سینتکسی که میتونیم استفاده بکنیم، میگیم اگر obscure text که از جنس بولیانه true بود، یا مثلا بگیم مساوی true، فرقی نمیکنه این دوتا با هم، ولی خب این ساده تره. میگیم اگر true بود بیا اینو بذار، اگر false بود نال، هیچی نذار. الان فقط برای پسورد بود. حالا کاری که میخوام بکنم اینه که وقتی رو این چشم کلیک کردم این ویزیبل و این ویزیبل بشه. اینو چیکار کنیم؟ و اینکه خود عکس آیکون هم عوض بشه دیگه، همینجوری ثابت نمونه. اینجا چیکار باید بکنیم؟ اینجا دیگه باید از استیت استفاده کنیم. اینجا میفهمیم که استیتلس ویجت به دردمون نمیخوره برای این ویجت. دلیلش هم اینه که من باید یه استیتی داشته باشم، یه بولیانی داشته باشم، اینو مقدارش رو تغییر بدم. تو استیتلس ویجت این امکان رو ندارم. یعنی من الان مثلا بیام اینجا بزنم ست، هیچی برام نمیاد. باید ست استیت برام بیاد، ولی نمیاد. چیکار میکنم؟ این بالا یه راه سادهش اینه که این چراغی روشن میشه خودش برات مینویسه convert to stateful widget. تبدیلش میکنیم به stateful widget. حالا یه stateful widget خالی براتون بسازم. این بالا میتونیم بگیم stateful widget. حالا یه اسمی. هلو. این چیه؟ اینجا دو تا کلاس برامون میسازه. یه دونه همون ویجتیه که استفاده میکنیم، ما با این کار میکنیم. این که آندرلاین داره تو دارت کانونشن به اینه که وقتی از یک کلاس یا یه وریبل یا هر چیزی با آندرلاین شروع میشه، یعنی از بیرون قرار نیست بهش دسترسی باشه، یعنی اصلا با این ما کاری نداریم، اینو ازش استفاده میکنیم. و که حالا این خودش یه استیتی میسازه، میده به این پایینی ویجت ما رو در واقع میسازه. خب من اینو پاکش بکنم. این که استیتلس ویجت میکنم استیتفول ویجت. و ما اینجا تو این کلاس پایینی که حالا اینجا هست، یه نکته‌ای هم بگم، اینجا می‌بینی زده widget.text. وقتی که اینجا وریبل تعریف می‌کنی، اگه بخوای پایین بهش دسترسی داشته باشی باید بزنی widget.فلان، widget. حالا هر چیزی. توی این استیت ما میتونیم وریبل تعریف کنیم. میگم boolean obscure مساوی false، default false. اوکی. توی
کلاس‌های این در واقع استیتفول ویجت تو این البته کلاس دومی یه متدی میتونیم اوورراید کنیم به اسم اینیت استیت، یعنی لحظه‌ای که این ویجت داره میاد بالا. اوکی، من میام میگم لحظه‌ای که ویجت داره اجرا میشه این obscure رو مساوی قرار بده با widget.obscure text، یعنی اینو مساوی اون چیزی قرار بده که از بالا داری ورودی میگیری. اوکی، و اینجا به جای obscure text این obscure رو ورود بده. چرا دارم این کارو میکنم؟ به خاطر اینکه من مقدار اون چیزی که کاربر داره ورودی میده نمیتونم تغییر بدم، ولی اینو میتونم تغییر بدم. اینو یه بار رو ست میکنم که بعداً با این کار بکنم. حالا من میتونم توی این آن پرستش بزنم set state. اوکی، set state که بکنم هر بار که این متد، هر وقت که این دکمه کلیک بشه set state کال بشه، این ویجت دوباره رندر میشه و تغییرات ما اعمال میشه. میگم obscure مساوی نامساوی obscure. یعنی چی؟ obscure الان اگه ترو باشه بکنش فالس، اگه فالسه بکنش ترو. اوکی، الان من اینو اجرا میکنم اینجوریه، میزنم روی این، میبینید میره obscure. روی این میزنم برداشت میشه. حالا اینجا ما اشتباهی که کردیم اینه که obscure اینجا گذاشتیم، بعد این آیکونه کلا میره وقتی که obscure رو فالس باشه. اینجا کاری که باید بکنم بیام اینجا شرط رو بذارم obscure اگر ترو بود، اگر obscure بود. این remove red eye هم نیست، باید visibility باشه. من اینو اسمش یادم رفته بود، همون آیکونه دقیقاً شکلش همونه ولی خب دو تا اسم مختلفه. اگر نبود بیا بذار icons.visibility off. اوکی، یعنی میگم اگر obscure بود این آیکونو بذار، نبود اینو بذار. یه بار اینو اجراش بکنیم. ببین الان من اینجا کلیک میکنم، تایپ میکنم، این میاد. فقط یه داستانی که هست، هنوز این obscure رو بر نداشتیم، این میره بازم. حالا یه راه حلی که هست اینه که بگیم آقا اینو ورش داریم. خب درسته، اگه ما اینو ورش داریم خب اون وقت برای اینجا این آیکونه میاد که نباید بیاد، چون ما اینجا هیچ شرطی نذاشتیم. اینجا باید چیکار بکنیم؟ اینو برمیگردونیم مطابق به جای این از widget.obscure text استفاده میکنیم. یعنی میگیم اگر کاربر اصلا به تو گفت obscure text، یعنی این اصلا پسورده، اصلا بیا اینا رو انجام بده. اگر نداد برو داستان set state و فلان و بیسار. این الان درست میشه. من الان اینجا مشکلی ندارم، تو پسوردم میزنم، اینو میزنم، میبینید اوکی داره کارشو میکنه. خیلی خوب، اینم از بحث پسوردمون. بریم سر بوردر. این بوردر رو میبینید تکست ما زیرش فقط یه خط داره. اینجا باید چیکار بکنیم؟ توی همین اینپوت دکوریشن میتونم بگم بوردر outline input border، اسمش اینه. همینو من اجرا بکنم بوردر رو میده به. اوکی، دقیقاً همینو بهم میده، ولی میبینید شیپاش یه مقدار تیز و ایناست. اینا رو میتونم درست بکنم. border radius dot circular مثلا 12 یه مقدار بهتر میشه. اینجا هم میتونم یه اسپیس به این بدم، بگم widget، بگم sized box height مثلا 8. این هم یکم فاصله بگیرن اصلا. اوکی، این بهتر شد و میبینید که وقتی روش فوکس میشه رنگش عوض. واسه همین من میتونم بوردرهای مختلف بهش بدم. دیزیبلد بوردر وقتی که دیزیبل، انیبلد، ایرور بوردر وقتی ایرور داد، یا فوکس بوردر یا هر چیز دیگه ای. این کارو میتونم بکنم. این از این. حالا سوال اصلی، من مقادیر اینا رو چجوری بکشم بیرون؟ من الان توی لاگین بالاخره فرمم میخوام اینا رو بکشم بیرون از اینا دیگه. چیکار باید بکنم؟ تکست فیلد یه چیزی دو تا حالت داره. یه دونه آنچنجده که آنچنجش اینجوری کار میکنه. اینو سریع بگم چون خیلی استفاده اونجوری نداره. آنچنج وقتی که کاربر تایپ میکنه این به من ولیو رو میده. الان من ترمینال رو باز میکنم، این ولیو رو پرینت میکنم. اینجا نگاه کنید، هر چیزی که اینجا تایپ میکنم اینجا به من میده. اوکی، این یه راهشه. یه راهش هم استفاده از کنترلره. کنترلر چجوری کار میکنه؟ اینو همین اول ورودی بدم، میگم فاینال تکست ادیتینگ کنترلر. این هم باید ریکوایرد باشه، بالاخره تکست فیلدی که نخواهیم مقدار رو ازش بگیریم چه فایده ای داره. required this dot controller.
اوکی. خود تکست فیلد این کنترلر رو ورودی میگیره. کنترلر ویژت دات کنترلر. بعد میام توی لاگین فرم هم میگم تکست ادیتینگ کنترلر، تکست ادیتینگ کنترلر، حالا کنترلر ایمیل مساوی تکست ادیتینگ کنترلر. همینو کپی میکنم برای پسورد استفاده میکنم. اوکی. بعد اینجا ورودی میدم کنترلر ایمیل کنترلر پسورد. اوکی. اینم که اینجا کانستش ارور داده به خاطر اینکه من اینجا وریبلی تعریف کردم که خودم مقدار دهی کردم، به خاطر اینکه کانستراکتور نمیتونه از جنس کانست باشه، چیز مهمی نیست. اوکی. این از اینجا. حالا من میخوام وقتی که روی این ساینینه کلیک شد مقادیر این دوتا تکست فیلد رو بفرستم صفحه قبل، یعنی توی این لاگین پیجه میخوام این مقادیر رو داشته باشم. اینجا چیکار میکنم؟ من اینجا میخوام از کالبک فانکشن استفاده کنم، میخوام کالبک بفرستم. چیکار میکنم؟ یه فاینال یه در واقع فانکشن اینجا تعریف میکنم به اسم از جنس فانکشن دو تا استرینگ. این سینتکس رو یاد بگیرید، خیلی جا به دردتون میخوره. اسمش هم میذارم on submit. اوکی. همینو ورودی میدم. on required submit. وقتی سابمیت کلیک شد، وقتی که این دکمه، حالا میتونم ساین یا هر چیزی بذارم، کلیک شد چه اتفاقی بیفته؟ اوکی. میام توی این باتنم که اینجا elevated باتن گذاشتم، میگم on submit فانکشن دیگه دو تا استرینگ ورودی میگیره. میگم کنترلر ایمیل دات تکست کنترلر پسورد دات تکست. همین سادگی. میام تو لاگین پیج، اینجا لاگین فرم ایرور داده، میگم on submit final string email final string password. این اسمش مهم نیست، هر چیزی خواستید میتونید بذارید. این مقدار وسواس منه که اینا رو میدم، حتی میتونید اینا رو هم نذارید. من یکم وسواس دارم که همه چیزو کامل میذارم. حالا من اینجا میگم پرینت ایمیل پسورد. خیلی خوب. اینو اجرا کنیم ببینیم چی میشه اصلا. من الان اینجا بزنم AAA، اینجا بزنم BBB ساین این دوتا رو بهم میده. بیایم این نو اکانت هم درستش بکنیم که این صفحه تموم بشه. من اینجا چیکار باید بکنم؟ این که رنگش مشکی، این باید بولد و سفید و بزرگتر بشه. استایل تکست استایل کالرش باشه کالرز دات وایت، فونت ویتش باشه فونت ویت دات بولد. این بولد شد. یه مقدارم اسپیس میخواد. سایزد باکس ویت مثلا 12. یه مقدارم اسپیس میگیره. اوکی. این از صفحه اولمون که زدیم. حالا میخوایم بریم صفحه ساین اپ رو بزنیم، این صفحه رو بزنیم که دوباره عین همینه، منتها یه مقدار حالا درازتره، رادیو باتن داره، کار خاصی هم نمیکنه، یه دکمه میزنه. اول بریم صفحه رو طراحی بکنیم، بعد از یه صفحه بریم یه صفحه دیگه. خب من میام تو پیجز، رجیستر فولدرش قبلا ساخته بودم، یه فایل میسازم به اسم رجیستر مثلا 1 پیج. دو تا صفحه است دیگه، یه دونه این صفحه است، یه دونه این صفحه. 1 2 کدش از همینجا من کپی میکنم دیگه، تکرار نکنم چون که خیلی شبیه به هم. فقط اسم این لاگین پیج رو میکنم رجیستر پیج. حالا میام تو این صفحه مینم، این هوممو میکنم رجیستر پیج. فعلا نمیخوام از یه صفحه برم یه صفحه دیگه، میخوام از همین استفاده بکنم. اول از همه ساین هم میشه ساین اپ. اوکی. این فرمم یه تکست، دو تا تکست زیر هم داره. اول از همه این فرم رو من پاکش بکنم. این کانتینری که سر جاش، این لاگین فرم عوض میشه دیگه. من اینو میتونم حتی یه دونه ویجتش بکنم، بگم که رجیستر 1
فرم. اوکی، اینو یه استیتلس ویجت، رجیستر یک فرم، نمازی. بعد میام رجیستر یک چایلد رو میکنم رجیستر یک فرم. این نو اکانت و اینا هم که داریم اینجا، آره already have account، این تکستش عوض شده. اینو میزنیم اینجا، این هم میشه ساینی. اوکی، بقیه چیزا سر جاش میمونه. خب بریم رجیستر رو بزنیم. اینجا یه کالم داریم، یه چیلدرن، یه تکست که نوشته فلان، اینو کپی کنیم از اینجا. بعد یه تکست دیگه که اینو نوشته. بعد دوتا ویجت رادیو باتن داریم، یعنی یکی از این دوتا رو میتونه انتخاب بکنه. حالا چک باکس رادیو باتن فرق نمیکنه. برای پیاده سازی این یه فایل جدید میسازم به اسم اپ چک باکس تایل. حالا این تایل چیه بهتون میگم. دوباره استیت فول ویجت، چون استیت داریم دیگه اینجا، یا چک تیک خورده یا نخورده دیگه، باید استیت فول استفاده کنیم. میگم اپ چک باکس تایل، خودش اتو کامپلیت میده و اینا رو هم ایمپورت میکنم. خیلی خوب. فلاتر یه چیزی داره به اسم لیست تایل. حالا فعلا این کانتینر رو بدم که اون بوردر رو اینا رو بندازم. یه چیزی داریم به اسم لیست تایل که خودش یه سری چیزا هندل کرده. اینم لیدینگ آیکون داشته باشه، تایتل داشته باشه، ساب تایتل داشته باشه. مثلا خوشگلی فلاتر به اینه که برای هر چیزی یه ویجت داره. یه چیزایی دیگه هم داره به اسم چک باکس لیست تایل. یعنی میتونیم، یعنی دقیقاً همون چک باکسه، ما ویجت چک باکس هم داریم. چک باکس همینه. دقیقاً نگاه کنید دیفالت ولیوهاش هم همینه، همون ریکوایر داشت. حالا مدل لیست تایلشه، تمام صفحه رو میگیره، ویت صفحه رو میگیره، تایتل و دیسکریپشن این چیزا هم میگیره. اوکی، من فعلا اینا رو تورو میدم. اینم فاینال بول ولیو. باز میگم اینا یه مقدار وسواسی منه، من میتونم اینو اینجوری بدم. حالا من همیشه هم رو کامل میدم. خیلی خوب، بریم اول از این استفاده بکنیم. اپ چک باکس لیست استایل، دوتا میخوایم دیگه. خب اینجوری چرا زشت شد. این لیست استایلمون چیا ورودی میگیره؟ یه دونه تایتل ورودی میگیره که اینه دیگه، یه آیکون یه تکسته. من اینجا میتونم از رو استفاده کنم. رو استفاده میکنم، چیلدرن میدم آیکون، آیکونز دات چی بود؟ شاپینگ کارت بود، کارت. حالا این فعلا کارم را میندازه، من نمیخوام عکس ورودی بدم، همین آیکون کارم را میندازه. یه چیز دیگه هم ورودی میگیره، تکست به اسم سپلایر. اوکی. حالا استایل هم بهش بدم، تکست استایل، فونت ویت بولد و فونت سایز 24. خیلی زیاد شد، 18. خیلی خوب. یه چیز دیگه هم ورودی میگیره به اسم ساب تایتل. من میتونم اینجا یه تکست بذارم، هر چیزی میتونم بذارم، ایمیج بذارم، هر چیزی میتونم بذارم. یه تا ساب تایتل هم ورودی میگیره. اوکی. حالا اینجا یه بک‌گراندی هم داره، یه ریدیوسی هم داره، اینا رو هم درست بکنیم. دکوریشن، باکس دکوریشن، کالر، کالرز دات بلو گری. این میبینی خیلی رنگش تیر است. ما میتونیم اوپاسیتی بدیم به رنگا. چیکار میکنم؟ من کنار این کالره میتونم بزنم دات. کلا کلاس کالر این امکاناتو داره. اولا که یه سری شید داره، من اصلا میتونم شید 50 رو بزنم یا شید 500 بزنم. میتونم رنگو یه مقدار دستکاریش بکنم. اوکی. یه کار دیگه ای که میتونم بکنم بگم ویت values. اوپاسیتی قبلا بود، دپریکیت شد. الان میتونم از ویت values استفاده بکنم. بعد بگم آلفا مثلا
0.1. این میاد اوپاسیتی بهش میده، یه ذره ترانسپرنتش میکنه. حالا اینجا خیلی زیاد شد، بدم 3، یه همچین چیزی میشه، تقریبا همین در اومد دیگه. بعد میام میگم border radius dot circular مثلا 20 زیاده، 16 بازم زیاده، 12. خیلی خوب، اینم از این. حالا ما میخوایم بگیم که یه مقدار فاصله بگیرن از هم دیگه، ولی درستش اینه که تو این چک باکس این کارو نکنیم، بخاطر اینکه ربطی به چک باکس نداره. من اگه میخوام این دوتا از هم فاصله بگیرن باید توی این فرمه این کارو انجام بدم. من میتونم بیام به این کالمه اول از همه یه پدینگ کلی بدم، edge insets.all مثلا 24 که یه مقدار از دور و بر فاصله بگیره. این دوتا هم یه سایز باکس دات هایت 20. اوکی، کالم هم باید استارت باشه دیگه، کراس اکسس الاینمنت استارت. اوکی، این یه مقدار فونتش بزرگتر از اینه، رنگش هم یه مقدار متفاوت، اینم درست بکنیم. خیلی خوب، اینم الان دقت کردم رنگش خیلی تیر است، اینو همون 2 هم بذاریم بهتره. خیلی خوب، حالا من میخوام مقدار اینو تغییر بدم دیگه، اینا الان تیک نمیخورن، چیکار باید بکنم؟ من میتونم بیام اینجا مثل همون قضیه آب سیکیوری که تعریف کردم is checked یه وریبل اینجا تعریف بکنم، دیفالتشو بذارم فالس، بعد بیام اینجا توی unchangedش set state کال بکنم، بگم is checked مساویه برعکس is checked، ترو بود فالس شو، فالس بود ترو شو، is checked. الان من رو این کلیک میکنم، ببینید چک باکس هم داره کار میکنه. حالا اگه بخوام این مقدار در واقع ایز چک بودن رو پاس بدم عقب، باید مثل همون تکست فیلد عمل کنم، یه فانکشن کال بکنم، کال بکی پاس بدم عقب. اینو انجام نمیدم، اینو جزء تمرینتون خودتون انجام بدید، کاری نداره، مثل همون تکست فیلد باید کد رو کپی کنید. حالا به جای استرینگ بولیانه، اینو انجام بدید، تمرین خوبیه. خب بریم یه باتن هم درست بکنیم این پایین، elevated button on pressed هیچی، چایلدش هم تکست چی بود؟ sign up next step. خیلی خوب، اینجا هم دوباره سایز باکس هایت 20. حالا این elevated باتن هم من باید بزرگش بکنم دیگه، بچسبه به دو طرف مثل همین لاگین فرمه. کار درست اینه که من به جای اینکه هی elevated باتن بسازم، هی ویجت بسازم، هی سایز باکس بسازم، یه ویجت درست بکنم. بیایم اینو الان درستش بکنیم که کار کردن با باتن رو برای من راحت بکنه. ما اکثر باتنامون تو کل پروژه همین شکلیه. بیایم یه بار درستش بکنیم، بگیم ویجت، یه فایل جدید بسازیم به اسم app button stateless ویجت، فعلا استیتی نداره، app button، و اینجا کوپرتینو ایمپورت شد، مهم نیست البته، فرقی نمیکنه. من میام کل اینو کپی میکنم، کل این باتنی که توی لاگین فرم ساخته بودیم میام میندازمش اینجا. اوکی، حالا این آن سابمیت و اینا رو که نداریم دیگه، یه کالبک باید درست بکنم، فاینال void callback. یه کالبکیه که هیچی هم قرار نیست بفرسته، فقط قراره که بگی که آقا این کلیک شد. on tap. اوکی، بعد میگم on tap، اینو همینجا کالش میکنم. یه تایتل هم اینجا ورودی میگیرم، فاینال استرینگ تایتل. این دوتا رو هم ورودی میدم دیگه، استرینگ ورودی میخوام بدم به این، نمیخوام ویجت ورودی بدم. همه باتنام خب استرینگ ورودی میگیرن. میام تو این لاگین فرمه کل اینو ورش میدارم، میگم اپ باتن آن تپش که باشه همین آن سابمیتی که هست. اوکی، تایتل هم باشه ساین این. میتونم کل اینو پاک کنم، ببین چقدر کد سبکتر میشه دیگه، لازم نیست هی elevated باتن و فلان پاس بدم. اینم تمیز بکنم. خیلی خوب، همینو کپی میکنم، توی رجیستر فرم هم استفاده میکنم، اپ باتن رو ایمپورت میکنم، آن سابمیت و اینا که نداریم،
next step. ببینید میخوایم وقتی که روی این ساین اپ رو این تکست کلیک کردیم بریم تو صفحه در واقع رجیستر، یعنی اینجا دیگه این تکسته. من اینجا باتن نذاشتم، من میتونم تکست باتن تعریف بکنم ولی خب مجبورم نیستم، میتونم همینو کلیکیبلش بکنم. چیکار میکنم؟ این ویجت رو رپش میکنم با یه ویجت دیگه. دو تا گزینه دارم، یا اینکول، بذارید اینکول رو بهتون بگم، یه آن تپ ورودی میگیره، حالا آن دابل تپ، آن فوکس چنج، همه اینا رو میگیره. من آن تپش رو میخوام. خب الان نگاه کنید روی این که کلیک میکنم میبینید یا نه، یه حالت اینکول میشه حوض جوهر معنی فارسیش، میبینید اینجوری یه حالت شیپی داره. یا از اینکول استفاده کنم یا از جستر دیتکتور. جستر دیتکتور فقط میفهمه که اینجا کلیک شده، هیچ افکتی نداره. از جفتش میتونید استفاده کنید. من ترجیح میدم از اینکول استفاده بکنم، اینجا یه افکتی هم داشته باشه. حالا چجوری میتونم برم یه صفحه دیگه؟ من اینجا یه کلاسی دارم به اسم، حالا اینم بهتون بگم، لایبرری تا دلتون بخواد هست که از یه صفحه به یه صفحه دیگر رفتن و ساده بکنه. من تو ویدیو هم دارم براش، ولی من میخوام روشای خود فلاتر رو بگم، هیچ پکیجی نمیخوام توی این آموزش اضافه بکنم. میگم نویگیتور دات of کانتکست هم از اینجا بهش ورودی میدم از توی متد بیلد دات پوش، میخوام برم یه صفحه دیگه. روت ورودی میگیره. من اینجا میگم متریال پیج راوت، حالا متریال داره، کوپرتینو داره، انیمیشناشه دیگه. بیلدر یه فانکشن ورودی میگیره، بیلدر یه کانتکست ورودی میگیره. بعد میگم رجیستر پیج. کدش یه مقدار ممکنه گیج کننده باشه ولی مشخصه که چیه. گفتم نویگیتور از این کانتکستی که الان هستم تو این پیجم دیگه، این کانتکستی که اینجا توی این متد بیلد به ما میده، به ما مشخص میکنه که من الان اینجام. میگم پوش، کارهای دیگه هم میتونم بکنم، میگم مثلا پاپ، برگرد عقب، یا پاپ اند پوش نیمد، پاپ آنتیل فلان، کارهای مختلفی میتونیم بکنیم. پوش، بعد میگم از متریال پیج روت استفاده کن، میخوام انیمیشن متریالی داشته باشه. بیلدر یه کانتکست، این حالا کانتکست رو ما اینجا استفاده نکردیم، یه وقتایی هست ما میخوایم به یه ویجتی بریم و کانتکست رو ورودی بدیم بهش، میتونیم از این کانتکست استفاده کنیم. رجیستر پیج یک اجرا کنیم ببینیم چی میشه. خب من ساین اپ رو میزنم، میرم تو صفحه ساین اپ و دقت کنید که یه دکمه بک اینجا اضافه شد. اینو ما نزدیم. داستان چیه؟ توی فلاتر وقتی که شما از یه صفحه میرید به یه صفحه دیگه، اگر تو اون صفحه اپ بار داشته باشید، خود فلاتر دیفالت یه دونه دکمه بک میذاره که وقتی روش کلیک بکنید برمیگرده صفحه قبلی از هر جا که اومده. حالا یه وقت میخواید بگی که نمیخوام این دکمه بک بیاد، چیکار میکنین؟ میگیم push and remove until، که حالا اینجا یه اروری هم میده، یه چیز دیگه هم اینجا میخواد بگیره. میگم root false، اجرا میکنم، ساین اپ رو میزنم، دکمه بک نمیاد دیگه. هیچ راهی ندارم برای برگشت به این صفحه. شاید اصلا درستش هم همین باشه، ما دکمه بک اونجا شاید نخوایم مثلا، چون اینجا اگه ساین اینو بزنم میتونه برگرده اونجا دیگه. من الان بیام اینو کپیش بکنم، همینو بیام توی رجیستر پیجم ساین این بذارم اینجا، ساین این. خیلی خوب، رجیستر پیجم میشه لاگین پیج. اجرا بکنم، این ساین این رو میزنم، میرم میرم ساین اپ رو میزنم، میرم ساین اپ. بین صفحه ها هی دارم جابجا میشه و استکم رو پاک میکنم که دیگه نتونه کار رو برگرده به همون صفحه. خیلی خوب، ما تا اینجا رو زدیم ولی میخوایم که مقدار کدمون رو بهتر بکنیم. الان یه سری مشکلات هست که احتمالاً بهش رسیده باشید. الان این باتن ما رنگش رو کی بهمون داده؟ کی گفته که رنگ باتن ما اینجوری حالت بنفش طور باشه؟ من الان میخوام رنگ این باتن رو عوض بکنم. میام توی اپ باتن، از اپ باتن استفاده کردم دیگه. اینجا الیویتد باتن یه استایل ورودی میگیره. حالا من میگم باتن استایل، بعد میگم مثلا بک‌گراند کالر. بک‌گراند کالر انتظار داریم کالر ورودی بگیره ولی کالر ورودی نمیگیره. ویجت استیت پراپرتی آل ورودی میگیره. بعد میگیم کالرز دات مثلا رد.
رنگش قرمز میشه. این ویجت استیت چیه؟ من اینجا میتونم حالتهای مختلف بذارم. ویجت استیت پراپرتی. من اینجا حالا دیگه تو اسکوپ این آموزش نمیگنجه. میتونم تعیین بکنم که اگه باتن دیزیبل بود این رنگ، اگه باتن نمیدونم انیبل بود این رنگ، اگه کلیک شد این رنگ، انیمیشنش این رنگ، اینجوری. حالا اینجا ما اومدیم این باتن رو قرمزش کردیم، اوکی، همه جا میتونیم استفاده کنیم. ولی این همه فرض کنید ما تکست داریم اینجا، ما میخوایم فونت اینا رو عوض بکنیم، میخوایم همه رو مثلا یه مقدار کوچیک کنیم، بزرگ کنیم. اینجور مواقع باید چیکار بکنیم؟ ما اینجا توی متد مین، کلاس مینمون، متریال اپ یه چیزی ورودی میگیره به اسم تم و تم دیتا. اوکی، میبینید دیگه ورودیاشو چقدر زیاده. من اینجا کلی چیز میتونم ورودی بدم. میتونم رنگ، حس و حال، کلا همه چیز اپو تو یه جا تغییر بدم که اگه خواستم بعدن حالا یه چیزی رو عوض بکنم، یه بار اینجا تغییر بدم همه جا تغییر بکنه. من الان میام این باتنه رو برش میگردونم سر حالت اولش. کجا رفت؟ اپ باتن. اینو برش میدارم، این استایل. درستش اصلا اینه که شما تا جایی که میتونید رنگ و این چیزا تو خود برنامه ندید. بیاید اینجا تو تم تعریف بکنید. من میگم elevated button tem برای همه ویژت ها اینجا هست، تقریبا همه ویژت ها. بعد میگم elevated button tem data. وقتی میگه button tem اینجا میشه button tem data. style button style و همون کدو دقیقا دارم میزنم. widget state property all colors red. میبینیم رنگش عوض شد، با اینکه اصلا من اینجا هیچ رنگی هم توی اپ باتن ندادم. یه کار دیگه ای هم که کرده بودیم توی همین صفحه لاگینمون، ما اومده بودیم اینجا یه رنگی داده بودیم، یه بک‌گراند کالر داده بودیم. کاری که میتونیم اینجا بکنیم اینه که بگیم توی این تم دیتا بگیم اسکافولد بک‌گراند کالر، رجیستر پیج، لاگین پیج، ایناش. اینو کپی کنم، از اینجا هم پاکش بکنم، بیام بندازم اینجا. الان دقت کنید من اینجا توی لاگین پیجم رنگ ندادم ولی رنگ درست شده. اپبار ولی هنوز مشکل داره. بعد بیام توی صفحه ساین اپ، اینجا درسته. چرا؟ چون اینجا رنگ دادم، اووررایت کردم در واقع رنگو. میام اینو ورش میدارم، درست شد. اپبار رو چیکار کنم؟ توی تم میام میگم اپبار تم. حالا جالبه که اینجا تم دیتا نداره، تیم فلاترم گیج میزنه دیگه بعضی وقت. میام اینجا میدم. درست. ببینید کل پروژه عوض شد. حالا ممکنه بگید آقا من نمیخوام بک‌گراند کالر همه صفحه همینجوری بشه. اوکی، نده، برو تو اون فایلی که میخوای مثلا بنفش باشه بنفشش کن. ولی خب یه دیفالتی بالاخره تو اپ هست دیگه، دیفالت رو اینجا تعریف میکنه. حالا فلاتر توی تمش یه چیز خیلی جذابی که توی ورژن 3 اضافه کرده اینه که ما میتونیم رنگ کل اپو، تم کل اپو با یه خط کد عوض بکنیم. من بذارید اینا رو برگردونم حالت اول، کلا کامنتشون بکنم همه رو. میخوام دیفالت خود فلاتر، یعنی هیچی ندی اینه دیگه. خب حالا این تکست و اینا به هم ریخته، بخاطر اینکه تکست سفید دادیم دیگه. اونجا یه چیزی داریم به اسم کالر اسکیم. اوکی، کالر اسکیم. حالا اینو البته کاری نداریم. کالر اسکیم دات فرام سید. اوکی، یه رنگ اینجا ورودی میگه کالرز دات، میزنم گرین. میبینید رنگ، حالا نمیدونم تو ویدیو مشخص میشه یا نه، بک‌گراند هم یه مقدار سبز شد. این باتنا سبز شد، تکستش سبز شد، این چک باکس ها سبز شد. میگم یلو، برنامه زرد شد. میگم چه میدونم رد، کل برنامه تغییر کرد. تم برنامه عوض میشه. این متریال 3. حالا یه سری کارهای دیگه هم میتونم اینجا بکنم. مثلا سید کالر رو که دادم میتونم بگم آقا مثلا پرایمری کالر هم باشه کالرز دات مثلا بلو. این میبینید چون سید کالر هم رده، بک‌گراند باتنی یه مقدار قرمز است ولی تکستش آبی شد. با اینو باید اونقدر ور برید تا کامل بفهمیدشون. یا مثلا برایتنس، من میگم برایتنس دات دارک، برنامه دارک بشه اصلا. خب اینا میبینید سفید و اینا بخاطر اینکه هارد کد رنگ دادیم دیگه، نباید بدیم. و خیلی چیزای دیگه. میگم اینا رو باید اونقدر باشون ور برید تا
کامل دستتون بیاد. مثلا من میتونم اینجا تکستم بدم، تکستم، حالا اینجا بگم بادی لارج، بادی مدیوم، بادی اسمال، بادی فلان. مثلا میگم بادی لارج هم باشه تکست استایل، اینجا تکست استایلش رو بدم فونت سایز مثلا 40. اوکی، به جای اینکه بیام هی همه جا مثلا اینجا لاگین رجیستر پیجم، اینجا به جای اینکه بگم آقا نمیدونم فلان باشه فلان باشه فلان باشه، میگم تکست استایل، میگم تم دات آو کانتکست رو از اینجا میگیرم دات تکستم دات بادی لارج. الان اینجا کنم صفحه رجیستر دیگه، اینجوری شد. حالا بیام توی مینم اینجا چیزای دیگه بهش بدم، فونت ویت مثلا فونت ویت دات بلک، ای بابا 900. میبینید خیلی چیزای دیگه. پس ما توی پیجامون هم میتونیم به تممون دسترسی داشته باشیم. الان اینجا دیدید که به تم وصل شدیم. حالا مثلا اینجا ما بک‌گراند سفید دادیم، الان اینجا رو ببینید این درست نیست دیگه، سفید دادیم اینجا. من میتونم اینجا بگم تم دات آو کانتکست دات مثلا کارت کالر. بعد میایم توی تممون اینجا میگیم کارت تم یا کارت کالر، کالرز دات حالا مثلا یلو. میبینید گلوبال میتونیم تم تعریف بکنیم. این از خب این از آموزش مقدماتی فلاتر. تقریبا فلاتر میتونم بگم همینه، فقط یه سری ویجت ها بهش اضافه میشه، حالا مثلا لیست و نمیدونم لیستایل و یه سری فرما و این چیزا که باشون باید ور برید، یه دیزاینی رو برید ور دارید، دیجیکالای اسنپی چیزی دقیقاً از روش میتونید بزنید. هر چی هم فکرشو بکنید فلاتر ویجتشو داره. اگر هم نداشته باشه قطعاً یه پکیجی براش هست، یه لایبرری براش هست. همین. اگه تا اینجای ویدیو رو دیدی ممنون. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. من بازم توی کانال آموزش‌های دیگه فلاتر هم دارم، میتونید توی حالا پلیلیست فلاتر آموزش‌ها رو دنبال بکنید. یه آموزش قدیمی هم دارم خیلی ریزتر فلاتر رو توضیح دادم، ولی خب این مقدار کیفیت خوبی نداره، اونم میتونید دنبال بکنید اگه دوست داشتین. مرسی تا اینجا با هم بودید، تا ویدیوی بعد، خداحافظ.